امروز با هم بررسی می‌کنیم برای ساختن همچین فیلم‌هایی با هوش مصنوعی به چه ابزاری نیاز داریم، تو کدوم سایت‌ها میتونیم به صورت رایگان و نامحدود به همچین قابلیت‌های دسترسی داشته باشیم که ابتدا بیایم عکس اولیه فیلممون رو بسازیم و بعد با همچین کیفیت بالایی بتونیم اون عکس اولیه‌مون رو تبدیل به فیلم بکنیم به صورتی که نه واترمارک داشته باشیم نه افت کیفیت داشته باشیم و به صورت کاملا رایگان و نامحدود بتونیم بیایم این گونه فیلم ها رو بسازیم و در پروژه هامون ازش استفاده کنیم. به پیکسل پلاس لب خوش آمدید. با ما دنیای هوش مصنوعی را کشف کنید. از آخرین اخبار و پیشرفت‌ها تا آموزش‌ها. سلام، امروز می‌خوایم درباره سایتی صحبت کنیم که انقدر قابلیت داره و انقدر مدل‌های هوش مصنوعی مختلفی تو خودش اومده جا داده که یه جورایی برای افرادی که با هوش مصنوعی کار میکنن به عنوان ابزار و آچار فرانسه بهش نگاه میکنن و تمام قابلیت‌هایی که یک فرد برای تولید تصاویر و فیلم‌های تبلیغاتی چه انیمیشن سازی و هر کاری که نیاز داشته باشه رو تو خودش جا داده و ما میخوایم امروز بیایم ببینیم که به چه روشی میتونیم به صورت نامحدود و کاملا رایگان از این در طول روز بیایم استفاده بکنیم. توی این سایت شما میتونید بیاین با جیمیلتون لاگین کنین و روزانه یه تعدادی عکس و فیلم و مقداری ادیت انجام بدین. بعد اون کردیت روزانه‌تون پر میشه، باید 24 ساعت صبر کنید تا این کردیت روزانه‌تون صفر شه و بتونید دوباره از اول یه مقداری توش فعالیت بکنید. اما خب مثل فیلم‌های قبلی من سعی میکنم که راههایی که فعلا وجود داره که ما بتونیم به صورت نامحدود روزانه از این سایت ها استفاده کنیم و بهتون آموزش بدم و اونم چیزی نیست جز استفاده از ایمیل های موقت. اما ایمیل های موقت سایت ها داره دونه به دونه شناسایی میشه و دیگه استفاده از ایمیل ها رو بهتون نمیدم. مثلا تو فیلم های قبلی ایمیل هایی که استفاده میکردیم توی این سایت قابل استفاده نیست و اگه شما از اون سرویس استفاده کنیم بهتون میگه که این ایمیل قبلا ثبت شده و نمیذاره باش دوباره ثبت نام انجام بدیم، چون اومده شناسایی کرده که این یک ایمیل موقته و اجازه ثبت نام بهتون نمیده. حالا کاری که ما میخوایم بکنیم اینه که بیایم از یک سرویس دیگه استفاده کنیم. پس فیلم رو شروع میکنیم تا به اون مرحله برسیم. برای شروع ما میایم این آدرس سایت رو کپی میکنیم. ابتدا من کپیش میکنم، همونطور که میبینید اسم سایت هم هست کرا. اگه تلفظش رو درست بگم که خیلی ها میشناسن و ازش استفاده میکنن، اما اکثرا فقط ازش عکس تولید میکنن یا نهایت میان باهاش فیلم تولید میکنن. اما خب خیلی قابلیت های جذابتری داره که خیلی بیشتر میتونه به کارمون بیاد که میخوایم درباره اون هم در ادامه صحبت کنیم. بعد از اینکه آدرس رو کپی کردیم، مثل سری های قبل میایم روی مرورگر کروممون، گوگل کرومی که داریم، این سه نقطه این صفحه این سمت راست رو میزنیم و یک صفحه به صورت ناشناس باز میکنیم. این خیلی مهمه که شما برای استفاده از ایمیل های موقت به صورت ناشناس وارد بشین، چون خیلی از این سایت ها دیگه جدید قابلیتی که دارن اینه که میان یک سری دیتا رو روی مرورگرتون به صورت فایل کش ذخیره میکنن که دیگه شما با هر سرویسی بخواید دوباره وارد بشین شاید بهتون اجازه ثبت نام هم بده، اما با ایمیل جدید ثبت نام می‌کنید میرید داخلش می‌بینید کردیت روزانه‌تون پر شده. یعنی اون فایل کشی که براتون گذاشته روی مرورگر و روی سیستمتون میفهمه که شما دارین با اکانت این جدید ورود میکنین و شما یه کاربر تکراری هستین. پس ما فعلا این روش جواب میده. میایم یک مرورگر ناشناس باز میکنیم، روی نیو اینکاگنیتو اینجا کلیک میکنیم، این کلاه و عینکی که هست این تا یک صفحه ناشناس برامون باز شه و اون آدرس رو من اینجا قرار میدم. حالا سایت رو توی این مرورگر باز میکنیم و میریم که اون سرویس جدید ایمیلمون رو اینجا باز کنیم. خب سایت که میخوایم ازش استفاده کنیم برای ایمیل موقتمون هم اسمش هست تمپ میل که اکثرا احتمالاً میشناسینش، سایت قدیمی هست اما خب فعلا داره روی این سایت که را داره جواب میده.
وقتی که بازش کردین، اگه قبلا از این ایمیل استفاده کردین، روی این گزینه دیلیت اینجا کلیک کنین تا این ایمیلی که فعلا براتون ساخته رو حذفش کنه، یه ایمیل جدید بهتون تحویل بده. یک مقدار صبر میکنیم تا ایمیل جدید رو بهمون تحویل بده. وقتی ایمیل ساخته شد با این گزینه کپیش میکنیم، میریم این دکمه سبز کلیک میکنیم، کپیش میکنیم و اینجا رو سایت اصلیمون این گوشه روی ساین اپ کلیک میکنیم و اینجا دیگه با جیمیلمون وارد نمیشیم و از ایمیل استفاده میکنیم، از این ایمیلی که ساختیم استفاده میکنیم. اینجا ابتدا ما پسورد میخواد، من این پسوردی که دارم میزنم که اهمیتی نداره چون این یک بار مصرف هست دیگه. میخوایم اکانت رو بذاریم کنار، بعد از اینکه ثبت نام کردیم میگن که یه جا سیوش کنیم، دوره فردا بیایم باش لاگین کنیم چون اکانت دیگه میمونه دیگه. اینجا وریفای میکنیم که من ربات نیستم، احتمالا یکی دو بار بهتون ایراد بگیره چون توی مرورگر ناشناس هستین. روی ساین اپ میزنم که اینو دوره بیاد ریفرش کنه، من روی این که بزنم میاد اینو ریفرش میکنه، دوره شناسایی میکنه، دوره میاد عملیاتش رو انجام میده. منتظر میمونیم تا خب این سری تایید کرد، وارد مرحله بعدی میشیم. حالا میگه به این ایمیل من یه کد فرستادم، همون ایمیل ما. میریم توی صفحه ایمیلمون وا میسیم تا بیاد، خب میبینیم که ایمیلش هم اومده خیلی زود. کد رو دوباره کپی میکنیم، کدی که اینجا قرار داده و اینجا میذاریم. دوباره این تاییدیه یا ربات بودنش هم میگیریم و ثبت ناممون تموم میشه. با همین سرعت ما یه اکانت جدیدی ساختیم که همونطور که می‌بینید این گوشه استفاده روزانه‌مون 0% و میتونیم کلی باش این کار انجام بدیم. خب برای شروع من میرم تو قسمت عکس، این بالا یا این پایین فرقی نداره. این بالا توی ساختن ایمیج کلیک میکنم تا یه عکس جدید بسازم. فقط اون نکته‌ای که هست جدیداً برای ساخت عکس خیلی میاد کردیت کم میکنه. یعنی اگه با شما بخواید با هوش مصنوعی خودش این که رو حالت دیفالت و اولین بار که میخواین عکس رو بسازین باید از هوش مصنوعی خودش استفاده کنین، حدود 70% این کردیت روزانه‌تون رو مصرف میکنه. اما برای ساختن عکس با مثلا موتور فلاکس شما مثلا 20% بیشتر لازم ندارید. پس این برای ساختن عکس زیاد منطقی نیست، برای کارهای بعدی خیلی جذابه و کردیت خوبی کم میکنه. اما خب چون میخوایم فیلممون کامل باشه من میام و از عکس شروع میکنم کارمونه و اما سریع ازش میگذریم که وارد قسمت‌های جذاب‌تر این سایت بشیم. خب برای شروع من یه عکسی رو با گوگل استودیو ساختم برای اینکه بگم از نظر کیفیتش هم ما خواهیم مقایسه بکنیم که همچین عکسی که میبینید و پرامپش هم من اینجا دارم. من پرامپ اینو میام کپی میکنم. چیزی که برام تو این عکس مهم بوده یک گربه بوده که توی لباس فضانوردی باشه، روی سطح ماه راه بره، نوشته کانال هم باشه، پیکسل پلاس لب رو داشته باشم تا روی تابلو و پس زمینه زمین، همین و چیز بیشتری نبوده محتویات این پرامپ. خب من اینو کپی میکنم پرامپ رو همینجا قرارش میدم و به بقیه چیزا دست نمیزنم. فقط میام رزولوشن عکس یا همون ابعاد عکس رو روی 16:9 میذارم که مثل اون عکسی که توی گوگل استودیو گرفتیم همون ابعاد باشه که مقایسه بهتری داشته باشیم. که البته اینجا حالا گزینه دیگه داره که من تو ساخت عکس بعدی درباره‌اش صحبت میکنم. فقط الان یه دونه جنریت بگیریم ببینیم که چه عکسی برامون تولید میکنه و مقایسه بکنیم. ببینید که خیلی سریع میاد 4 تا عکس با پرامپی که ما گفتیم برامون درست میکنه و همونطور که میبینین این سری کردیت که عمل کم کرده 28 تاست. خیلی عجیبه چون صبح من باش عکس ساختم 70 تا کم کرد. حالا این هم داره نشون میده که یه مقداری در هم داره کردیت کم میکنه، حالا شانسیه. اما خب این سری خوب کم کرد. البته ما کلا زیاد از این قابلیتش نمیخوایم استفاده کنیم، میخوایم توضیح بدیم که چیکار کنیم. خب توی عکس اول کاری که کرده به جای که بیاد نوشتمون رو بذاره روی تابلو روی پایه، کله این گربه رو گذاشته این رو که حالا دیگه عملا این عکس به هیچ دردی نمیخوره. عکس دوم کله گربه به شدت کوچیکه و نوشتمون هم اومده نوشتم و قسمت لب یعنی پیکسل پلاس لب اون لب رو دیگه ننوشته، حذفش کرده. اما عکس ماهیتش خوبه، از این ماهیت و استایل تابلوش هم خوشم اومده. روی عکس سوم هم میبینه که نوشته رو کلا یه چیز نامفهوم نوشته
و باز نتونسته روی این قسمت سر گربه خوب عمل کنه داخل لباس فضایی. پس می‌بینیم که کلا الان تو عکس چهارم هم همین داستانی داره، روی این گزینه مشکل داره، اما تو عکس چهارم فقط اومده تابلویی که ما می‌خواستیم و نوشته رو درست قرار داده. اما مثلا این دومش چقدر فاصله داره با خودش. خب این شد از موتوری که خودش انجام میده به صورت دیفالت روی عکس اول، یعنی مدل انکرای 1. حالا من اینو میذارم روی فلاکس و میریم که یه دونه جنریت هم با فلاکس بگیریم و ببینیم که چقدر میخواد از کردیتمون کم کنیم و چقدر اختلاف کیفیت خواهد داشت با عکسی که خودش انجام میده. نکنین حدود 20 تا یا شاید هم کمتر از همون کردیت گرفت برای ساختن عکس با این 4 تا عکس با موتور فلاکس. پس این کردیتی که روی فلاکس کم میکنه خیلی کمتره و عکسایی هم که بهمون میده خیلی قابل استفاده تره. الان مثلا این عکسی که بهم داده کاملا اون چیزی که من میخوام، فقط نوشته اون قسمت لبو کم داره که میتونم حالا خودم با ادیت درستش کنم. این کله گربه کامل از این کلاه فضانوردی بیرون آمده، سایزش درسته، پس زمینمون، لباس، همه چی درسته، دستاش درسته، پاهاش درسته. پس فلاکس خیلی داره به ما عکسای بهتری میده. یا توی این عکس حتی نوشتم اونم درست، همون سر گربه رو نداریم. یا این عکس اگه اینجا نصف سر گربه رو قرار نمیداد و این نقاب رو بالاتر قرار داد، شاید میشه گفت که بهترین عکسیه که تو این 4 تا ساخته. باز اینجا باز که استایل دیگه. حالا من اینو انتخاب میکنم، ببینیم دیگه میتونیم باهاش چه کاری انجام بدیم. من تا اونجا که میتونم دارم سعی میکنم سرعت فیلم بالا باشه که حوصله سربر نباشه. فعلا نصف کردیت روزانه متحرک میگیرم، مونده بیشترش. میتونم بیام عکسی که دارم اینجا روش روی این قسمت روی این دکمه کلیک کنم که بیاد 4 تا عکس دیگه با همین بسازه. میاد تو همون استایل، یعنی میاد سبک اصلی عکس رو نگه میداره و 4 تا عکس دیگه تو همون حال و هوا برامون میسازه. که الان نکنید توی این عکس با توجه به پرامپینگ که ساخته، پرامپمون که اومده ساخته، اون قسمت لب هم اومده برامون گنجونده، یعنی اومده نوشته رو درست انجام داده و بقیه گزینه ها این درست هست و اون چیزی که میخواستم شد توی این پرامپ. اما این پرامپ هم این عکس هم اومده و یک چیز جذاب دیگه ای ساخته. درسته که حالا کلمه سوم این نوشته که بهش دادیم اون نداره، اما خب این هم خیلی جذاب هست. برای حالا قسمت بعدی کارمون من میام از همون عکس اولی استفاده میکنم، چون به نظر این از همه‌شون بهتر بود. چون اون یکی مثلا گوشش رفته توی کلاه یا این رنگش این چیزی نیست که من بخوام، این به نظرم بهتر باشه. حالا این دوتا انتخاب بینشون سخت شد. خب میام اینو میذاریم، اشکال نداره. حالا کار دیگه که میتونیم بکنیم وقتی عکس رو باز میکنیم، اینجا باز گزینه‌های بیشتری داریم. میتونیم بیایم همین عکس رو آپ اسکیلش کنیم، یعنی بیایم افزایش سایز بهش بدیم. یک کار دیگه هم که میتونیم بکنیم اینه که بیایم اینهانسش کنیم، یعنی بیایم جزئیات عکس رو اضافه کنیم. و گزینه بعدی ویدیو هست که میتونیم بیایم همین عکس رو تبدیل به ویدیو کنیم، من 4 تا دیگه ازش میسازه. یا میتونیم کلا دانلودش کنیم بدون هیچ واترمارک و گزینه اذیت کننده ای، میتونیم بیایم دانلودش کنیم. خب من میخوام یه خورده جزئیاتش بیشتر بشه، من اینو میزنم که اینهانس کنه برام. وارد یه پنجره دیگه ای میشیم که توی این پنجره میاد حالا به ما میگه توی این قسمت میخوای چیکار کنی، که تو همین قسمت میاد برام آپ اسکیل هم تا 2 برابر انجام میده که ما میذاریم روی 2 برابر بمونه. و اینجا میتونیم بازی جزئیاتی توی پرامپش عوض بکنیم برای اینکه حالا بهتر بشه، فیلممون تکمیل تر بشه. من یه پرامپ دیگه اینجا تغییر میدم. خب پرامپی که من نوشتم یه متن خیلی ساده خطی نوشتم که یه دونه فضاپیمای کوچیکم بیاد تو عکس اضافه شه، ببینم میتونه این کارو انجام بده یا نه. بعد میایم تو این قسمت میگیم که قدرت هوش مصنوعی چقدر باشه برای اینکه بیاد عکس رو تغییر تحول توش ایجاد کنه و جزئیات بهش اضافه کنه، که دیفالتش روی 33. حالا من یه مقدار بیشترش میکنم که بهتر تغییرات رو متوجه بشیم توی عکس قبل و بعد. و
اینجا هم گزینه‌های دیگه داره که مربوط به تمیزی تصویر، یعنی بیاد نویزامون رو کم کنه، شارپنس رو افزایش بده و اینا، که حالا اونا دیگه دست نمیزنیم که زیاد عکس به هم ریخته نشه، یه موقع از حالت عادیش خارج بشه. که میتونیم باز اینجا بیایم بر اساس مدل هایی که داره، مدل های هوش مصنوعی مختلفی که داره استفاده کنیم، که رو حالت عادیش برای این هست از همین اینکرا این هست استفاده میکنه، که میتونیم از آپ اسکیل ورژن 1 هم استفاده کنیم و از توپاز نمیتونیم استفاده کنیم. توپاز ها مدل خیلی قوی هستن که توی پلن رایگانش در اختیارمون نمیذاره و مثلا میتونیم از کرا لگاسی استفاده کنیم که هر کدوم اینا ویژگی خودش رو داره. ما میذاریم رو همین حالت اولی باشه، ببینیم که چقدر میخواد تغییرات بده دیگه. بقیه‌اش برای اینکه فیلم طولانی و حوصله سربر نشه خودتون تست کنیم، که ما فقط ماهیت انجام کار رو بگیم که به چه صورت دیگه. حالا که روی کدوم عکس کدوم این مدل های هوش مصنوعی بهتر جواب میده دیگه، خب بعد تو روی هر عکس بریم تست کنیم ببینیم کدومش بهتر میشه. خب من با توجه به پرامپتی که جدید دادم و اینجا قدرت هوش مصنوعی میخوره بیشتر کردم، میام روی اینهانس کلیک میکنم تا بیاد فرایند جنریتش رو برام انجام بده. خب عکسمون آماده شد. همونطور که میبینین اینجا پرامپتی که بهش دادیم که بیاد یه دونه فضاپیما برامون اضافه کنه انجام نشد و به نظرم بهتره که همون پرامپت عکس اصلی رو بهش بدیم که بتونه جزئیات بهتری رو متوجه بشه و بیاد روش کار بکنه. اما الان میشه گفت که پرامپتی در اختیار نداشت با این خطی که ما اینجا اضافه کردیم و اومده خودش به صورت دیفالت یه سری جزئیات رو تغییر داده. مثلا اولین چیزی که به چشم میاد اینه که اینجا روی زمین این جزئیات و این سنگایی که روی زمین هست و همونطور که میبینین اومده یه مقدار جزئیات رو بیشتر کرده، اما یه جایی هم خرابکاری کرده. مثلا اینجا روی پنجه پاش اینجا به نظرم خیلی طبیعی تره تا اینکه بیاد اینجا دونه دونه بذاره حالت پای انسانی یا حالت انگشتای انسانی درست کنه. اینجا رو اشتباه کرده. اما مثلا روی قسمت کمربندش و اینا اومده جزئیات رو عمیق‌تر کرده، جزئیات رو بیشتر کرده. روی قسمت باکسی که روی لباسش هست اومده جزئیات رو بیشتر کرده و مخصوصا روی موها خیلی خوب کار میکنه و اون تاری و بین برده. اینجا نگاه کنیم مقایسه کنیم، مخصوصا روی پوزش میبینه که جزئیات خیلی بهتر شده. از نظر رنگ بندی و کنتراستش هم خیلی بهتر اومده کار رو انجام داده و توی پس زمینه هم جزئیات و ابرهایی که روی زمین هست اومده تا اونجا که تونسته و اینجا مثلا این خلیجی که اینجا وجود داره رو اومده اصلاح کرده، کیفیت بالاتری در اختیارم قرار داده. و روی تابلو من یه تغییراتی هست اما اونقدری که تاثیرگذار باشه نیست. یه جورایی اومده فقط فونت رو مثل این که تغییر داده این مقداری، اما مثلا روی دومش باز من دوم قبلیه رو بهتر میپسندم تا اینطوری چین بخوره. یه جاهایی من احساس میکنم تو این پایین تنش اومده خرابکاری ایجاد کرده، به صورت پارچه یه بافته و تکسچر پارچه بهش داده. اینجا مثلا دستکش اومده دستش کرده، اما توی جاهایی که مثلا حالت طبیعی تر داره، مثلا اون پس زمین که کره زمین بود، اینجا که سطح ما هست خیلی خوب عمل کرده. روی صورت خود گربه هم خوب عمل کرده، اما این جاهایی که حالت فانتزی داشته و یه چیزی بوده که حالت استایلی بوده که حالت طبیعی و واقعی نداشته و جزء فانتزی عکس بوده، این خرابکاری ایجاد کرده. حالا شاید به خاطر این پرامپتی بوده که ما از بین پاکش کردیم، دیتای خوبی نداشته. خب من میام پرامپ رو بهش میدم، دوباره همون پرامپ تصویر اصلی رو بهش میدم و میزنم که دوباره بیاد این کار رو برام انجام بده. یا اصلا میتونیم بیایم موتورمون هم عوض کنیم با یک کرال لگاسی شو استفاده کنیم، ببینیم اینجا میخواد برام بیاد چه اتفاقی بیفته. که اینجا حالا گزینه‌های بیشتری در اختیارم قرار میده. من خواستم این عکس رو ببینم چی کار میخواد برام بکنه. دوباره میاد روی عکس اصلیمون برامون با پرامپ اصلی بیاد کار بکنه و اینجا موتورش هم عوض کردم، چون عکس قبلی خیلی
این به هم ریختگی داشت، قسمت پا و دم و دستش. و اگه می‌خواستم فیلم رو همونجا عوض تموم کنم بریم تو بخش بعدی، هم گفتم بیایم یه نتیجه خوبی ازش بگیریم بعد بیایم کارمون رو تغییر بدیم. خب الان نگاه کنین، الان پرامپ هم بهش دادیم، موتور هم اومدیم عوض کردیم. اتفاقی که افتاد این سمت راستمون بعد از آپ اسکیل و این هنت هست، سمت چپ عکس اصلیمون هست. نگاه کنین کلا اومد نژاد گربه عوض کرد جورایی و دوباره همون مشکل توی پاش هست. من نمیدونم چه مشکلی با پنجه داره، این انگار که کفش پاش کرده یا اومده یک لباس فضایی پایین هم اضافه کرده و اون حس عکسی که ما داشتیم و حالت فانتزی بود و اب این برده و اینجا این پاش بیرونه. تو حالت جدید اینجا اصلا خراب شده. دوباره دستکش دستش کرده، همون کار رو دوباره اومده انجام داده، اما دمش رو بهتر کرده. این سری کنتراست عکس و رنگبندی و نورپردازی ها خیلی بهتر شده و توی پس زمین هم باز می‌بینید که روی کره زمین هم خیلی خوب اومده کار کرده. و این سری اتفاقی که روی تابلو افتاده به نظرم بهتره، همون تون اومده حفظ کرده، فقط روی جزئیات و نورپردازیش اومده کار کرده. اینو من بیشتر از عکس قبلی پسندیدم، اما این با پاش کلا مشکل داره. این احتمالا به خاطر حالا عکسمونه دیگه، با این داستان فانتزی که ما تو ذهنمونه و پرامپ براش کردیم فاصله داره کاری که انجام میده. باز اون باکسی که رو سینه‌اش بود و بهتر اومده حفظ کرده استایل کلیشو و جزئیات بهتری بهش داده. قبلی اومده بود باکسی یه جورایی عوض کرده بود و همین اتفاق روی کمربندش و اینا می‌بینی که باز بهتر اومده ماهیت رو حفظ کرده. پس اون پرامپ خیلی مهم بوده و این موتوری که عوض کردیم، چون این جزئیاتی که روی لباس هست تو خودش اومده درست کرده که با توجه به پرامپمون نیومدیم بگیم که حالا این ویژگی و این باکس داشته باشه. اما این موتور و مدل لگاسیش به بهتر داره عمل میکنه. پس این عکس رو ما به عنوان عکس بیسمون انتخاب میکنیم، دانلودش میکنم. خب اینو به اسم آب که بدیم آپ اسکیل شدهش هست ذخیره میکنم تا در ادامه بریم جای دیگه هم ازش استفاده کنیم. من میدونم کردیت هم اجازه میده که اینو تبدیل ویدیوش کنم. من تو قسمت این ویدیو 87% کردیت هم رفته، احتمال خیلی زیاد نمیذاره. اگه نذاش توی فیلم بعدی که زیاد این وقت این فیلم زیاد نشه استفاده میکنمش. الان من اینجا آپلود کردم عکسمو، بزنم آپلود شه و دوباره همون پرامپ قبلی رو بهش میدم که باز متوجه اجزای تصویر بشه، ببینم انجامش میده نه. اگه انجامش نداد این فیلم رو قطع میکنم، تو فیلم جدید مربوط به ساخت فیلمش صحبت میکنم و یه فیلم کامل هم میگیریم درباره ادیت کردناش که خیلی قسمت جذابی هست. اون قسمت میایم درباره اون صحبت میکنم. اون اصلا یه فیلم کاملیه، یعنی خیلی جزئیات خیلی زیادی داره و میفهمید که اصلا این سایت رو باید بیاین که از اون قابلیتش استفاده بکنید. خب عکس آپلود شد. موتورایی که داریم ونی 21 و 22 که میذارم 21 باشه که کردیت کمتری ازم بگیره، ببینم کار میکنه. خب داره کارش رو انجام میده. من فیلم رو نگه میدارم زمان متوقف بشه، وقتمون گرفته نشه. خب فیلم آماده شد، فکر کنم حدود 2-3 دقیقه کلا زمان برد. همونطور که میبینین کردیتمون کامل مصرف شد. حالا اگه شما پلنای پولیشو داشته باشین یا همون اول به این فیلم رو بسازیم، احتمالا اگه شانس بیاریم بتونیم بیاین اکستند کنیم که یه مقدار زمانش بیشتر بشه، یا بیاین یه صدایی روش اضافه کنیم که الان دیگه ما نمیتونیم این کار انجام بدیم. همونطور که میبینین این مشکلی که من توی فیلم میبینم اینه که این کله گربه مونه یه عکس در نظر گرفته شده. نگاه کنید این پایین وقتی هم که تکون میخوره جا میمونه از این کلاهه و یه حس این بدی میده و گربه همچنان داره متعجب و نگاه میکنه، انگار یه چیزی دیگه ترسیده و تعجب داره بهش نگاه میکنه. اما در کل تونسته
تا حدود 50-60% فیلمی بسازه که کار راه انداز باشه. این هم نتیجه ساختن فیلمش با ون 2.1. این که خوبیش اینه که واترمارک اینو نبره حداقل، اما میشه باش فیلم تبلیغاتی خوبی ساخت. حالا اینطوری موشن نداشته باشه که به مشکل بخوره. مثلا شما محصولتون رو یا از اون برندی که داریم بخواید فیلم بسازین که کاملا میتونه براتون کار انداز باشه. با این سه نقطه میتونید راحت دانلودش کنید. من میذارم که دانلودم بشه و میریم که ادامه فیلم رو داشته باشیم. خب من برای اینکه ون 2.2 هم بریم چک بکنیم برای فیلم ساختن، سریع اومدم اکانتم رو عوض کردم که اجازه داشته باشم که دوباره بیام فیلم بسازم. من دوباره همون عکس رو انتخاب میکنم. اینجا موتورمون رو میذارم روی ون 2.2 ورژن 2 و پرامپ هم بهش میدم و مثلا عکس هم آپلود کنم که به عنوان عکس فریم اولم باشه. اگه عکس هم نداشته باشین همونجا میتونید بدونی که فریم اول انتخاب کنید، فقط با پرامپتون بیاین عکس رو بسازین. چون ما الان عکس گربه‌مون رو داشتیم دیگه، از اون میایم استفاده میکنیم که با اون فیلم قبلی که ساختیم مقایسه کنیم ببینیم کدوم کیفیتش بهتره. خب این 2.2 معمولا باید بهتر باشه، خب یه ورژن بالاتره، اما من تستایی گرفتم که اون همون 2.1 خیلی بهتر بوده. حالا میخوام ببینم روی این نمونه‌ای که الان داریم، روی این عکسی که داریم کدوم بهتر جواب میده. من سریع میزنم که جنریت کنه، فیلمم نگه میدم که زمان نگذره. خب این فیلممون هم آماده شد. نگاه کنید روی این موتور هوش مصنوعی روی ون 2.2 خیلی زمان بیشتری بود. شاید اون قبلی مثلا 2-3 دقیقه طول کشید، این حدود 7-8 دقیقه طول کشید، اما از نظر حرکتی خیلی بهتره و از نظر حرکت سر گربه مثل یه عکس بود که فقط جابجا میشد، اما خب اینه که یه موشنی هم داره سایه ها تغییر میکنه و مشخصه که عکس نیست دیگه و بالا پایین نمیشه از کلاه جا بمونه مثل فیلم قبلی. این خیلی بهتره، اما مثلا سرعت دور شدن این تابلوه نسبت به حرکت گربه با هم نمیخونه، اما خب نسبت به قبلیه نمره خیلی بهتری میگیره. خب فیلم خیلی طولانی شد، نزدیک 30 دقیقه شد دیگه، نمیرسیم قسمت های ادیت عکس هم توضیح بدیم. اونو میذارم توی فیلم دیگه که نخوام طولولکی بگم که زمان فیلم زیاد نشه و بهتر بتونین ببینین و بهتر بتونین ازش استفاده بکنین.